سلام، اینجا بازار نزدیک‌مرزی تاجیکستان و افغانستان است که در یک هفته 2 روز برگزار می‌گردد. روزهای شنبه و یکشنبه. ما امروز مهمان این بازار شدیم و می‌بینیم که چگونه مردم دوست آمود در یک بازار سودا می‌کنند. بازار در دهه روزوای ناحیه دروازی تاجیکستان جایگیر است. حکومت تاجیکستان آخری هر هفته به گروهی از ساکنان افغانستان اجازه می‌دهد که وارد تاجیکستان شده تجارت کنند. ما یکی از تجارا یا از سوداگرای همین بازار هستیم که همین نوشیدنی باب زیاد میاریم، پتریوال که در بارای قالین میدازی قالین میاریم، ظرف برای خردن، برای دیگ کوسه همش میاریم، صابون میاریم، برنج میاریم، روغن میاریم، چیزی که نیازمندی طرف است ما میاریم، چیزی که نیازمندی ما از این طرف ما اون طرف میبریم. ما اینجا دیگه تخم مرغ میبریم، دیگه همین میوگی از قبیل سیب نو دیگه یا میبریم، دیگه همین هر یک بازار خواجگی که ضرورت داشته باشه میگیریم میبریم، برای مغازینا آپتون هر چیز میگیریم میبریم. با بازار مذکور نه تنها مردم بدخشان تاجیکستان و افغانستان، حتی ساکنان شهر و نواحی گوناگون دو کشور برای خرید و فروش می آیند. اینجا محصولات نیازی اولیه، سبزیجات و میوه‌جات، هر نوع لباس، کورپا و بالشت و لوازمات دیگر روزگار فروخته می شود. نرخ محصولاتی که نمی همسایه داری است، بازار همسایه است. اینا ضرورت خود میخرن، ما و جمعی هم ضرورت خود میخریم. دیگه در از این بازار بسیار خوش بسیار راضی هستیم در کل که احتیاجات کلی مردمی که او طرف هم تاجیک است، این طرف تاجیک است، اینا برادر یکدیگر هستند، دوستا قوم هستند، احتیاج هم دیگر که رفت میکنیم در همین بازار بسیار خوش هستیم. این بازار سالها کار میکرد، اما سال 2019 با سبب پاندمی کووید 19 بسته شد. پس از مدت گروه طالبان حاکمیت افغانستان را به دست گرفتند. با دلایل امنیتی پس از رفع پاندمی هم بازار نزدیک‌مرزی بسته باقی ماند. ماه سپتامبر سال 2023 با تشبث تاجیکستان بازار مذکور به فعالیت آغاز کرد. 80% ما مردم غریبکار از زندگی اون اینجا خوب کرده است. درآمد ما کلی که این بازار از خرید فروش میوه‌جات هم نیست. حالا ورود و خروج به بازار زیر نظر جدی مقامات امنیت و گمرکی تاجیکستان قرار دارد و همه محصولاتی که از مرز می‌گذرد سنجیده می شود. روغن تاجران و خریداران می‌خواهند که برخی محدودیت‌ها برداشته شود تا تجارت دو جانب افزایش یابد. اور دیگه مواد دیگه بنزین، سلرکه و پخته نیازمندی خواجگی های ما امین هستند. از حکومت تاجیکستان خواهش میکنیم که همین مواد برای ما اجازت بده که در بازار بیایم ما ببریم استفاده کنیم. که و یکی دیگه دومی که این بازار نهایت برای ما خوب است که محبت تاجیک و افغان ما هم دیگه همکش هم زبان هستیم، محبت دوستیمون زیاد می شود. هر قدر که بازار کلانتر شود ما نهایت خوشحالی میکنیم. و حاضر بازار برای خلق تنگی کرده است. خوبه بازار خوبه، هم برای یار خوبه هم برای ما را. یک میدانی بازار ما میخواستیم کم ترک وسیله شوتر میشه که مثلا هم در تنگ همین بازار ما همین مثلا همین دیوار ترک میبردن که شوتر میشه خیلی سودا با خوبتر میشه. با وجود این برای افغانستانی ها بازار روزوای از کمترین امکانیت ها برای یافتن درآمد است. افغانستان 4 سال باز زیر اداره طالبان قرار دارد. گروهی که تاجیکستان آن را تروریستی می‌داند و تا حال حکومتش را به رسمیت نمی‌شناسد. بعد از بازگشت طالبان به قدرت، حکومت تاجیکستان رسما ارتباطی نزدیک با آنها نداشته است، ولی تجارت بین دو طرف همچنان ادامه دارد. حالا در سرحد تاجیکستان با افغانستان دستی کم 4 بازار نزدیک‌مرزی فعالیت می‌کند. مهرآفرین نجیبی، آسیا پلیوس.